دور افتاده ایم، نه از سر انتخاب که از زخم سرزمینمان. چشمهایم دیگر دنیا را نمی بینند، اما ایران را هنوز با تمام وجود حس می کنم. گاهی دیدن در قلب است، نه در نگاه. در آسمان اینجا خورشید دیرتر میتابد. شاید چون میداند خانه ما هنوز جایی در دوردست هاست، زیر همان آفتابی که روزی بر پاسارگاد طلوع می کند. از غرب، از تبعید و دوری، صدایی در خاموشی میگوید خانه هنوز اینجاست، ریشه ها هنوز نفس میکشند. دست بر سنگ پدرانمان می‌گذاریم تا فراموش نکنیم که این خاک خانه ماست و خانه را هرگز رها نمی‌کند. و در دل دوری، در اتاقی خاموش، صدای زخمی راه می‌گشاید، نه از اندوه که از ایمان به بازگشت نور. ایران هنوز ایستاده است و ملتی که زخم خورده اما نشکسته دوباره برمیخیزد. و خورشید بار دیگر بر نام تو میتابد.